درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان نزدیکی بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری و دکتر ایجادی گرامی هستم با موضوع تفاوت لایسیته و سکولاریسم که ما قبلا با دکتر نوذری برنامه داشتیم در رابطه به اون. میریم پیش دکتر نوذری گرامی اول و بعد برنامه رو با هم گفتگو رو آغاز می‌کنیم. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و درود بر دکتر جلال ایجادی. چقدر خوشحال هستم که در خدمت شما هستم و مثل همیشه واقعا به لطف شما در خدمت نوجوانان و جوانان ایران به ویژه. سپاسگزارم دکتر جان از این پیشنهاد خوبتون برای دعوت از دکتر ایجادی. شما من گفتین که دکتر ایجادی در همین موضوع لایسیته و سکولاریسم تحقیقات زیادی خودشون داشتن و مطالبی رو منتشر کردن. می‌خواستم که اگه ممکنه شما یه خورده بینندگان ما رو بیشتر با ایشون آشنا بکنیم، مخاطبین رو با دکتر ایجادی گرامی هم آشنا بکنیم و بعد گفتگو رو آغاز کنیم. چشم. دکتر جلال ایجادی یک فرد فوق‌العاده هستند. مهربان، فرهیخته و استاد دانشگاه، جامعه شناس. تسلط دارن به زبان فارسی طبیعتاً و به زبان فرانسه و چه حضوری دارن هم در مجامع ایرانی و هم در مجامع فرانسوی. اخیراً در چند ماه گذشته خود من شاهد حضور ایشون در تلویزیون‌های متفاوت فرانسه بودم و این برمیگرده واقعاً به اعتبار دکتر جلال ایجادی. کتاب‌های متعددی هم چاپ کردن در زمینه جامعه شناسی و این کتاب‌ها رو به مجانی در اختیار هم میهنان خودمون قرار دادند. اینه واقعا اگر بخوام خلاصه کنم دکتر جلال ایجادی واقعا یک انسان نمونه هستن و من چقدر خوشحال هستم که در خدمتشون هستم. خب دکتر ایجادی سپاسگزارم از حضورتون در برنامه و گوش میکنیم به صحبت. به این ترتیب که آغاز شد من یه مقداری در واقع در تنگنا قرار داد به خاطر این همه مهربانی و من باید بگویم که اولین بار هستش که خدمت شما افشین گرامی هستم و به خاطر این دعوتی که به هر حال از من کردید از شما تشکر میکنم و بانی این امر خیر هم در ضمن دوست گرامی من دکتر حسام نوذری هست. با نوذری گرامی میخواستیم در مورد لایسیته صحبت بکنیم و گفتم که کدوم رسانه بریم و یکی دو تا رسانه پیشنهاد شد و ایشون گفت رسانه‌ای که به کارگردانی و مدیریت افشین عزیز هست و بنابراین من بسیار خوشحال هستم از بابت این قضیه و همون گونه که همه بینندگان شما میدانند آنچه که باید در مورد حسام نوذری گفت این فرد فرهیخته، چهره فرهنگی، چهره دانش و علم هستش که پیوسته یک امری هستش که به شکل مستمر در گفتارهای او وجود داره و اون هم در واقع چه بردن علم و دانش در درون جامعه و در میان جوانان هست، امری که یک نیاز اساسی هست و من واقعا همیشه به افراد گوناگونم گفتم از کارهای زیبایی که نوذری عزیز انجام میده علاوه بر کارهای شغلی و علمی که داره در ضمن کسی هستش که به امر ادبیات، به امر موسیقی و به امر از جمله موسیقی هایی که مربوط به ترانه های فرانسوی هست خیلی علاقه‌مند هست و خوش‌ذوق هست. حتما این کارهای ایشون رو هم باید دید. سپاسگزارم. دکتر ایجادی ما قبلا با دکتر نوذری در زمینه لایسیته و سکولاریسم، تفاوت لایسیته و سکولاریسم دو تا برنامه دیگه داشتیم صحبت کردیم و میخواستیم از دانش شما هم استفاده کنیم در این زمینه که واقعا چه تفاوتی هست بین سکولاریسم و لایسیته. گوش میکنیم صحبت شما. خیلی متشکرم. به هر حال این زمینه هستش که همکار عزیزم دکتر نوذری هم بسیار با توانایی خاص خودش بارها صحبت کرده و من شنیدم بر پاره از این صحبت ها رو، ولی در ضمن خدمتتون عرض بکنم که یکی از کتاب‌هایی که تا حالا منتشر کردم و آخرین اونها کتابی هست به عنوان گیتی مداری و لایسیته و قدرت سیاسی در ایران که این کتاب
حدود 3 ماه پیش در چارچوب فعالیت‌های انتشارات در واقع فروغ که در آلمان هست چاپ شده و بسیار مطالب گوناگون، حدوداً نزدیک 350 صفحه استش این کتاب. و چرا من این رو نوشتم؟ به خاطر اینکه فکر میکنم که جامعه ما نیازمند روشن کردن مفاهیمی مانند سکولاریزاسیون یا گیتی مداری و سکولاریسم و لایسیته هست و جامعه ایران که عملاً در درون اون یک حکومت در واقع توتالیتاریستی اسلامی شیعه هستش، ما باید بدانیم که چه اهمیتی داره بحث مربوط به این مقوله ها. خدمتتون عرض بکنم به شکل مختصر میگم، و این که یک واژه ما داریم در فرانسه که بهش میگیم سکولاریزاسیون. سکولاریزاسیون رو من برابر با واژه گیتی مداری در نظر میگیرم. گیتی مداری به چه معنا؟ به این معنا که در طی حداقل چند قرن اخیر جامعه از اون تسلط زیر کنترل کلیسا، جامعه اروپایی و از جمله جامعه فرانسه بیرون آمد و اون در واقع سلطه‌گری آسمان، سلطه‌گری کلیسا که روی ذهنیت مردم و رفتار مردم غلبه داشت، به مرور با رشد دانش، با رشد صنعت، با رشد اقتصاد، با رشد مفاهیم فلسفی و آزادی فکری و با رشد انتقاد در این جوامع، عملا انسان‌ها به این رسیدن که خود اونها قادر هستن با مغزی که دارن، با قدرت استدلالی که دارن، با راسیونالیزمی که دارن، میتوانن زندگی خودشون رو سامان بدن و نیازی به آسمان و نیازی به کلیسا نیست. و این روند آغاز شد. فقط نمونه رو خدمتتون عرض بکنم، اگر در فرانسه به عنوان نمونه که البته این در سایر کشورها هم درست بوده هست، از جمله ایران خودمون، به عنوان نمونه زمانی که در فرانسه مدرسه های غیر مذهبی به وجود آمد، این جلوه‌ای از همان گیتی مداری هست، یعنی رفتن به طرف زمین، رفتن به طرف جامعه، رفتن به طرف گیتی که ما در این زندگی میکنیم و بنابراین کنده شدن از مجموعه تعصب‌ها و دogم‌های آسمانی که تمام زندگی بشر و تقدیر او رو میخواد اعلام بکنه که برش مسلط هستش. پس بنابراین این گیتی مداری است، این روند تاریخی است که چند قرن هم طول کشیده که بالاخره میرسیم به چی؟ به اواخر قرن 19 و سرآغاز قرن 20. سرآغاز قرن 20 قانون لایسیته هستش که در 1905 به وجود آمد، مورد تایید پارلمان قرار گرفت. ببینید در اینجا یک توجهی بینندگان باید بکنن، وقتی که ما از گیتی مداری یا سکولاریزاسیون صحبت میکنیم، یعنی روند اقتصادی، فرهنگی و تحولات اجتماعی و جامعه شناختی رو داریم توضیح میدیم. زمانی که به امر لایسیته میرسیم، به امر قانون میرسیم، یعنی در اینجا قانونی رفت در پارلمان، با اکثریت یک پارلمان مورد تصویب قرار گرفت و از این لحظه اعلام کردن که چی؟ این جامعه مانند فرانسه که رشد کرده بود، سرمایه درش رشد کرده بود، مناسبات جدید اجتماعی درش رشد کرده بود، رفتارهای انسانها دیگر وابسته به مذهب و کلیسا نبود اینا، ولی متوجه شدن که ای بابا، در جامعه ما داریم زندگی میکنیم که آموزش بچهای این جامعه در دست کلیساست، در دست واتیکانه. این جامعه کدوم جامعه؟ جامعه‌ای که هم کاتولیک توش هستش، هم پروتستان توش هست، هم یهودی ها هستن، آنارشیست ها هستن، فراماسون ها هستن و غیره و غیره. پس اونها بحثشون بر سر این آمد که چگونه ما میتوانیم قبول بکنیم که دولت در واقع اجازه بده که چی؟ که مذهب کاتولیک در واقع در اینجا نقش بسیار اساسی داشته باشد و بچه ها توسط کنترل کلیسایی مورد هدایت قرار بگیرن و در واقع خود دولت هم به چی؟ به در واقع عملا به نهاد کلیسا کمک بکنه، معلم ها معلم کلیسایی باشند و غیره و غیره. و به این خاطر هستش که یک تلاش بسیار گسترده فرهنگی سیاسی به وجود آمد که منجر به رأی پارلمان فرانسه شد. پس بنابراین در اینجا برای اینکه بحثم طولانی نشه این رو اعلام میکنم که ما وقتی میرسیم به لایسیته، لایسیته
بیان یک تحول در واقع حقوقی در جامعه فرانسه هستش، یک تصمیم سیاسی و حقوقی در جامعه فرانسه هستش و اعلام میکنه که جدا باید کرد دین رو از امر حکومتداری و سیاست حکومتی، که اعلام میکنه که همه افراد دارای در واقع این آزادی وجدان هستند، یعنی اینکه بتوانند اعتقاد داشته باشند یا نداشته باشند، خدا باور باشند یا خدا ناباور باشند و همه انسان ها در واقع در این جامعه فرانسه به راحتی میتوانند خود ایمان خودشون رو اجرا بکنن، یعنی کلیسای خودشون رو داشته باشن، مراسم مذهبیشون رو داشته باشن، ولی حق ندارن دیگر چی به عنوان مذهب و کلیسا وارد تصمیم گیری ها و اراده مربوط به امور کشوری بشوند. در اینجا هستش پس بنابراین جامعه فرانسه یک جامعه دیکتاتوری نیست، جامعه هستش که به طرز روشن این مناسبات رو باز کرد، شفاف کرد و به همین خاطر هم البته برخی ها میگوین مدل فرانسه مدل خیلی رادیکال و خیلی به اصطلاح میخوان با واژه رادیکال بگوین که نوعی دیکتاتوری هستش. الان که منی که در فرانسه زندگی میکنم و دوست عزیزم هم که اینجا رو خوب میشناسه میدونه که ما به هیچ وجه در درون به اصطلاح دیکتاتوری نیستیم، در درون دموکراسی هستیم. منتهای مراتب فقط این نکته رو بگم و پایان ببخشم و در میان ایرانیان از جمله واژه‌هایی مانند یا اصطلاح‌هایی مانند سکولاریسم به وجود آمد که نوعی در واقع میخوان بگوین که ما مدل لایسیته فرانسه رو نمیپذیریم، بلکه جامعه در روند طبیعی خودش باید برسه به اون نقطه‌ای که عقلانیت انسان‌ها تصمیم گیری بکنه، که یکی از مشکلات اساسی برای جامعه ما اتفاقا همین مطلب است. البته مروجین و مبلغین سکولاریسم هم میگن که خب سکولاریسم هم همینه، دین از سیاست جداست، لایسیته هم خب داره تقریبا همینو میگه. خب واقعا تفاوتشون چیه دکتر نوزایی به نظر شما؟ اجازه بدید دکتر جلال ایجادی توضیح بده که مشکلش چی هست. بله ببینید، ما یک مثال خیلی ساده رو شروع میکنم، فقط مطرح میکنم. شما اگر به مدل آمریکا نگاه بکنید، مدل آمریکا رئیس جمهور اون کشور میآید و روی انجیل سوگند یاد میکنه و یا به فرض در نظر بگیرید در زمان کارزارهای مربوط به انتخابات گروه‌ها و احزاب مذهبی بسیار فعال هستند و پشتیبانی خودشون رو از این جریان یا از اون کاندیدا اعلام میکنن و بسیاری از موارد حتی زمانی که در واقع رئیس جمهور میخواد صحبت کنه به نام در واقع گاد یا به نام خدایی داره صحبت میکنه. همین موردها رو در مدل فرانسه شما ندارید. یعنی چی؟ یعنی که مدل رشد جامعه آمریکا مانند مدل فرانسه نبوده. در اونجا رشد تاریخیش در این بوده که گروه‌های مذهبی میخواستن در واقع به قدرت برسن، میخواستن خودشون رو به رسمیت بشناسانند و از این طرف هستش که در واقع فشار میآورن به دولت و دولت در واقع به اینها فرصت بیشتری میداد. الان که در جامعه فرانسه ما با یک مسیر دیگه حرکت کردیم و این مسیر که مسیر لایسیته باشه، شما هرگز نمیتوانید یک رئیس جمهور فرانسوی داشته باشید که بیاد روی در واقع انجیل چیکار کنه، سوگند یاد بکنه یا به نام به فرض خدا صحبتش رو آغاز بکنه یعنی چرا؟ به خاطر این ایده که جامعه متکثره، این جامعه درش کاتولیک وجود داره و دینهای مختلف وجود داره. شما اگر خواست دینهای دیگر رو سرکوب بکنید عملا تبعیض نسبت به اونها هستش. پس بنابراین ما برای اینکه دولت نقش خودش رو ایفا بکنه یعنی چی؟ یعنی میگویند دولت باید بی‌طرف باشد، یعنی نسبت به هیچ دینی تبلیغ نکنه، نسبت به هیچ دینی کمک مالی نکنه، نسبت به هیچ دینی در واقع چی به اصطلاح بهش میدون نده در عرصه سیاست، اون رو بذاره کنار. و بنابراین حالا مسئله سکولاریسمی که ما میشنویم اینجا اونجا، برخی از عزیزانی که در ایرانیا وقتی که دقت میکنیم تعریفی که میدن چه بسا نزدیک خود امر به اصطلاح لایسیته در فرانسه باشه، ولی همه نه.
و این رو باید با دقت، یه حساسیتی که من دارم و واقعا روی مدل لاییک فکر میکنم باید تبلیغ بکنیم. به چه خاطر؟ به خاطر اینکه عملاً در دل خودش این امکان رو باقی میگذارد که با نیروهای مذهبی نوعی مصالحه کردن، نوعی سازش کردن که بتوانند اینها به عنوان نیروی مذهبی در درون قدرت سیاسی جای خودشون رو پیدا کنن. پس در لایسیته آدما میتونن باور و عقیده خودشون داشته باشن، تو کلیسای خودشون، تو مسجد خودشون باشن، ولی این نمیتونه وارد سیاست وارد قانونگذاری. دکتر نظری نظر شما چیه؟ ببینید در تایید فرمایشات دکتر جلال ایجادی، لایسیته به راستی به معنای خردمندی است و شما نمیتونید خردمند باشید اگر دین و مذهب یا آتئیسم تفاوت نمیکنه، اون هم یک نوع دین شده، در این نهاد یا اون نهاد شما رو شکار کنه. بنابراین لایسیته میاد و دست همه اینها رو در دبستان ها کوتاه میکنه، در نهاد دادگستری کوتاه میکنه، در نهادهای اجتماعی کوتاه میکنه، در نهاد ارتشی کوتاه میکنه، در نهادهای هنری کوتاه میکنه. این تفاوتش واقعا با سکولاریسم. سکولاریسم برای ایران امروز به اعتقاد من یک فریبکاری است، یک حیله بزرگ است و این برمیگرده به تاریخ این دوتا واژه، لایسیته در برابر سکولاریسم. در سکولاریسم این خود کلیساست که کوتاه میاد. کلیسا متوجه میشه که در خطر هست، اعضای خودش رو داره از دست میده، خودش کوتاه میاد، میگه بیاید دست همدیگر رو بگیریم و دست همدیگر رو میگیرن، دست فرمانروایان رو میگیرن و فرمانروایان دست اونها رو میگیرن. اما در یک سیستم لاییک نه. در یک سیستم لاییک شما شاهد یک نبرد طولانی مدت هستید که نتیجه اون سرانجام قانون سال 1905 است در فرانسه. یعنی عملا لایسیته یک شناسنامه پیدا میکنه، حقوقی میشه، قانونی میشه. قانون هست که از فرزندان شما حمایت میکنه. این قانون هست که پشتیبان شماست و پشتیبان آزادی های شما و اجازه نمیده که این خرافات، حالا چه در نهاد آموزشی باشه، چه در نهاد ارتشی باشه، چه در نهادهای هنری، چه در رسانه ها باشه، وارد مغز کودکان شما بشه. و بارها گفتم اگر این خرافات وارد مغز کودکان بشه در خردسالی، به سادگی بیرون بیا نیست. و ایران ما امروز شایسته لایسیته است، نه سکولاریسم. اینجاست که شما میبینید مرتب از سوی رژیم جمهوری اسلامی آخوندهای بی عمامه وارد پاریس میشن، وارد واشنگتن میشن، با سران اپوزیسیون واقعا قلابی ارتباط برقرار میکنن که بیاید دست همدیگر رو بگیریم. اینه که برای ایران به اعتقاد من سکولاریسم نوعی فریبکاری است، نوعی حیله‌گری است. یعنی این ماجرا رو ادامه بدیم، جای مهرها رو عوض کنیم. اما در لایسیته واقعا نه. و گفتم لایسیته با فرهنگ ما جور هست، فرهنگ خردمندی. فرهنگ خردمندی و خردمندی یعنی چی به راستی؟ یعنی به من بال پرواز بدید، اما به من نگید کجا پرواز کنم، در چه ارتفاعی پرواز کنم، کجا به زمین بنشینم. به من بال پرواز بدید، پروازش با خودم هست. به من نگید که چگونه فکر کنم، چی فکر کنم، به من چگونه فکر کردن رو یاد بدید. همون اندیشه سنجشگر، critical thinking یا تفکر نقادانه. و چرا این مهم هست افشین گرامی؟ به خاطر که ما یک واژه‌ای داریم در ادبیات فارسی به نام منبع. شما آدم‌هایی رو می‌بینید که در هر نهادی، حالا الزاماً نمیخواد در سیاست باشه، اینا روی منبر میرفتن، شروع میکنن به صحبت کردن، ادعا کردن، اینو اون رو به چالش کشیدن، اینو اون رو بزرگ کردن و بقیه اون زیر نشستن، اون پایین نشستن و بله بله میگن. و بعد هم اونها به اصطلاح اگر بخوان حرفای اون فرد رو تکرار کنن به اون مراجعه میکنن، مثل اینکه خود اون مرجع هست. و این سیندروم شیعه، این سیندروم منبر رفتن، این هم واقعا برمیگرده به این که من به شما بگم چرا این لایسیته اینقدر مهم هست در برابر سکولاریسم. به من چگونه اندیشیدن رو یاد بدید. بنابراین اینجا سخنم رو کوتاه میکنم، اجازه بدید دکتر جلال ایجادی ادامه بدن، اما بعدا میخوام برای شما توضیح بدم که چرا به ویژه در این لحظات، در این روزها این همه مهم هست روشمندی علمی و اینکه ما به راستی بفهمیم، یاد بگیریم اصلا روشمندی علمی یعنی چی. ممنون هستم. سپاسگزارم. دکتر ایجادی نظر شما چی است؟ خیلی متشکرم. بله، به نکته‌ای که من میخوام روش باز انگشت بگذارم برای بینندگان گرامی، ببینید به عنوان نمونه قانون اساسی
از زمان مشروطه در ایران. در اون قانون اساسی نوشته شده که دین رسمی کشور اسلامه و شیعه‌گری. و وقتی که ما میاییم به زمان جمهوری اسلامی میرسیم، از اونجایی که یک قدرت سیاسی توتالیتر کاملا مذهبی شیعه بر سر قدرت میاد، وقتی که شما این قانون اساسی رو کنونی رو باز میکنید، بسیار بسیار نزدیک در واقع زیارتنامه ها هستش. یعنی هر خط این قانون اساسی رابطه‌ای با اسلام، رابطه‌ای با شیعه‌گری داره. و اونجایی هم که میگه فرض شما میتوانید دارای جلسه باشید، مشروط به چی؟ باز اینکه احترام به اسلام بگذارید. اگر مطبوعات باید آزاد باشن، مشروط به چی؟ برای اینکه در واقع اینها باید به باز اسلام احترام بگذارن. حالا از یک زاویه سکولاریسم میاد میگه که خب اینطوری هستش، خب این دیگه داده های عینی تاریخی بوده، در گذشته بوده، امروز هم هست. حالا در مرحله بعد از جمهوری اسلامی یه مقدار کمرنگتر به فرض بشه، یک در واقع تغییراتی در درون اون قانون اساسی جدید به وجود بیاید. ولی به خاطر چی؟ به خاطر که مردم مذهبی هستند، برها مردم مسلمان هستند. این نگاه سکولاریسم میتواند باشد. حال آنکه منی که در ارتباط با لایسیته دارم صحبت میکنم، خطاب من با کیست؟ خطاب من قبل از هر چیز به نخبگان سیاسی هستش، به دانشگاهیان هست، به نمایندگانی که پس فردا میخوان به درون مجلس مؤسسان و مجلس ایران بروند. اونهایی که میخوان انتخاب بکنن نیز همچنین خطاب من به اونها هستش. یعنی چی؟ یعنی فکر میکنم به اونها که این افرادی که سیاستمداران فردای شما میخوان باشن، کسانی باید باشن از همون ابتدا بگوین که در قانون ایران، قانون اساسی ایران، قوانین در واقع جزمی در ایران، قوانین مربوط به قوانین مدنی در ایران، در تمام نهادها هیچ ارتباطی با امر اسلام و شیعه‌گری نباید باشد. یعنی شما رو از این زاویه مورد خطاب قرار میدم که مسئولیت شما جلو گرفتن از همین لحظه، از همین گام اول هست که امر در واقع دین وارد مکانیزم های مربوط به تصمیم گیری های گوناگون در این مملکت نشود. پس بنابراین ما خودمون رو هدایت میکنیم به سمت چی؟ به سمت این که در واقع از همین امروز افرادی باشن که آموزش دیده باشن، که این افراد در ذهنشون در واقع روشن باشد که ما ارزش‌های دینی نمیخواهیم، ارزش‌های عقلانی خردگرایی ما میخواهیم. تجربه های جهانی که انسان ها دارن تجربه میکنن، تجربه های مربوط به تمام کشورهای دموکراسی، اینها پای تفکر ما هستش. یکی از روزنامه‌نگاران ملی مذهبی چند وقت پیش بود که توسط یکی از این رسانه‌های مهم خارج از کشور مورد پرسش قرار گرفته بود، گفتش که آقای فلانی، شما اگر در واقع در ایران باشید و پس از اینکه جمهوری اسلامی بیافته چه کار خواهید کرد؟ گفت ما کار میکنیم تا بر اساس ارزش‌های دینی خودمون که منظورش اسلام هستش برسیم به چی؟ به نقطه تصمیم گیری و جامعه رو هدایت بکنیم. گفت خب اگر چنانچه شما نتوانستید چه میکنید؟ گفت ما باز ادامه میدهیم بر پایه ارزش‌های دینی خودمون. ببینید همینجا این فرد خودش رو به عنوان سکولار میگه، خودش رو طرفدار سکولاریسم میگه. همینجا تفاوت منی که در ارتباط با لایسیته صحبت میکنم کاملا مشهوده. یعنی چی؟ یعنی فردی که داره صحبت از این میکنه فرد سیاسیه، فرد نماینده فرد بعدی هستش که میگوید بر اساس ارزش‌های دینی ما میخواهیم پارلمان بعدی رو، ما میخواهیم دولت بعدی رو هدایت بکنیم. من میگویم نه، به هیچ وجه. تو میتوانید دین خود رو داشته باشید، در قلبت نگه دار، ولی به عنوان یک نماینده سیاسی اگر چنانچه تو به حکومت لاییک اعتقاد داری، دیگر اونجا از ارزش‌های دینی من نباید صحبت بکنی، بر اساس ارزش‌های انسانی. چرا؟ به خاطر اینکه امر دین تو یک بخشی از جامعه هستش. تازه شماهایی هم که به عنوان شیعه هستید، از نظر منی که جامعه شناسی جامعه رو تعقیب میکنم، به نظر من امروز
شیعیان یک گروه اکثریتی دیگر در جامعه ایران نیستند و وجود ایدئولوژی اسلامی یک نوع نسبتی به دیگران هستش. پس ما اگر خواهان دموکراسی هستیم باید خواهان لایسیته باشیم، زیرا لایسیته میگوید که افراد دیندار باشند ولیکن به عنوان شهروند عمل بکنند و به عنوان شهروند در واقع بیایند در خدمت همه امور و در خدمت همگان قرار بگیرند. یعنی نماینده شیعیان نباید باشه، نماینده مردم باید باشد و زمانی که شما نماینده مردم هستی فقط در ارتباط با حقوق مردم و در ارتباط با برنامه‌های متناسب با رفاه مردم، آزادی مردم، آزادی مطبوعات و غیره و غیره عمل می‌کنید و نه در جبهه یک فرقه دینی و مذهبی خاص. بله، البته همه ادیان هم مدعی هستن که میخوان انسانها رو سعادتمند بکنن و راه درست رو میخوان بر اساس ارزش‌های انسانی برن جلو. البته بگذاریم که توش سنگسار و اعدام انسان‌ها و شلاق زدن انسان‌ها در میاد بیرون، ولی به هر حال مدعی هستن که میخوان همینو، یعنی جامعه رو به سعادت برسونن. خب این ارزش‌های انسانی که شما بهش اشاره میکنین از کجا میاد؟ چه فرقی داره با ارزش‌های انسانی که ادیان اشاره میکنن بهش یا به روش تاکید میکنن؟ خیلی ساده است عزیز من. یکی این که کسی که قرآن رو، من یکی از زمینه‌های تحقیقی خودم من قرآن رو خوب میشناسم و یکی از کتاب‌های من درباره بررسی تاریخی، هرمنوتیک و جامعه شناختی قرآنه. بنابراین قرآن و آیه‌های قرآنی رو خوب میشناسم، بنابراین اونها نمیتوانند بر من در واقع قصه سرایی بکنن. و زمانی که شما میبینید در درون قرآن فقط یک گروه از انسانها، یعنی مؤمنات و مؤمنین هستند که مورد در واقع گروه پسندیده و گروه برگزیده هستند، دیگران یعنی چی؟ یعنی منافقها، یعنی در واقع مرتدها، یعنی کافرها، یعنی مشرکها، یعنی یهودیان و غیره و غیره، اینها در واقع گروه بندی های اجتماعی بد هستند که اینها مستحق در واقع جهنم و به اصطلاح تمام آزار و اذیت های گوناگون هستند و اعدام و غیر ذالک هستند. خب پس بنابراین منی که طرفدار چی هستم؟ من میگم طرفدار حقوق بشر هستم. اعلامیه حقوق بشر که محصول عملا از نظر تاریخی انقلاب فرانسه هستش و صیقل خورده تا اینکه پس از جنگ جهانی دوم به عنوان یکی از منشورهای مهم در عرصه جهانی مطرح هستش. پس من وقتی صحبت از قانون مربوط به ارزش‌های انسانی میکنم، در درون منشور در واقع مربوط به حقوق بشر آمده است همون خط اول اعلام میکنه که انسان‌ها دارای حقوق برابر هستند، جدای از دینشون، جدای از رنگشون، جدای از نمیدونم خانواده و غیره و غیره. این بشر مورد توجه ما، یعنی بشر مدرنی که شهروند هست و همه انسان‌ها جدای از تیر و طایفه هایی که میتوانند داشته باشند حقوق برابر دارند. حال آنکه در درون قرآن این مثلا مسلمانانی که به این ترتیب میخوان عمل بکنن، ما با امر حقوق بشر مواجه نیستیم. حقوق مربوط فقط به مسلمین و اون هم اگر شما میدونید که خود به قول اون شاعرم گفته بود که 72 ملت، یعنی در درون خود شیعیان و اهل سنت انواع اقسام گرایش‌های گوناگون وجود داره که هر کدوم از اینها که باز بر سر کار بیاید حقوق دیگران در واقع میخواد چیکار کنه؟ پایمال بکنه. و ما میدونیم که اهل سنت امروز در شرایط بسیار بسیار بدی قرار داره، زیرا حقوق مربوط به امر دینی اونا توسط دینداران دیگر در واقع چی حذف میشود. پس بنابراین ما ملاک مربوط به چی؟ به در واقع امری که هستش که در درون اعلامیه حقوق بشر، اعلامیه جهانی حقوق بشر هست و این معیار و ملاک اصلی من هست. پس در لایسیته آدما میتونن عقیده و باور خودشون داشته باشن ولی نمیتونن این عقاید و باورهای مذهبی رو وارد قانون جاری کشور یا آموزش عمومی کشور بکنن. میتونن در کلیسا یا مسجد خودشون نگه دارن یا در خونه خودشون اعمال بکنن ولی وارد عرصه عمومی کشور نمیتونه بشه، یعنی در قانون کشور یا در آموزش عمومی نمیتونه بشه. دکتر نظری، شما در قسمت قبلی صحبتاتون اشاره کردیم به یه نکته‌ای به اسم روشمندی علمی
که اینکه ما واقعا به چی میتونیم بگیم که علم هست و به چی نمیتونیم بگیم. این روشمندی علمی رو اگر ممکنه به ما توضیح بدین. سپاسگزارم. ببینید شما اینجا اونجا آدم‌هایی رو می‌بینید که به ناگاه از این منبر یوتیوب استفاده می‌کنن و صحبتی می‌کنن درباره شخصیت‌های تاریخی ما، برای نمونه، یا تاریخ ایران یا مسائل دیگه. و اینجاست که می‌بینید چقدر آموزش لاییک به درد کودکان ما می‌خوره. خود من در یک سیستم لاییک آموزش دیدم. ببینید زمانی که شما ادعایی رو می‌کنید، پیش از اون که اون ادعا رو عمومی کنید، در معرض همه قرار بدید، چه کاری باستی انجام بدید؟ اون رو در معرض، واژه انگلیسی اون هست پیر ریویوت یا در فرانسه لپر به اصطلاح، یعنی متخصصین، همتاهای خودتون یا متخصصین اون کار قرار میدید. امکان نداره به شما اجازه بدن اون رو عمومی کنید. باید پله پله پیش رفت در یک سیستم سالم. بنابراین شما اون کشف خودتون رو، اون ادعای خودتون رو در معرض این معمولا 3 نفر قرار میدید یا گاه 5 نفر هستن. و اونها چه کار میکنن؟ اونها میان و اون متدولوژی شما رو، روشمندی شما رو میگذارن زیر میکروسکوپ که ببینن آیا این واژه‌های انگلیسیش زیباست، credibility، reliability، accuracy، یعنی آیا دقت درش هست، آیا تکرار پذیر هست، آیا اعتبار داره، آیا روشمندی‌های درستی انجام گرفته یا نه. و اگر اینطور باشه، بعد میرن به سراغ مرحله بعدی. بر اساس این محاسبات شما چه نتیجه‌ای گرفتید و بر اساس اون نتایج چه چیزی رو اعلام کردید. تمام اون مراحل واقعا طی میکنه پیش از اون که اون ادعای شما بتونه عمومی بشه، بتونه پابلیک بشه. اینو واقعا یک روشمندی علمی درست. نگاه کنید، سری بزنیم به برای نمونه تاریخ اخیر. در سال 2014 اعلام شد که برخی از زیستشناسا، متخصصین ژنتیک که توانایی این رو پیدا کردن که سلول‌های بنیادی رو تولید کنند و بعد این رفت زیر میکروسکوپ. اون گروه پیر ریویود به اصطلاح وارد میدان شدن، روشمندی اونها رو چک کردن و با متوجه شدیم که واقعا اینطور نیست. اما چه سر و صدایی کرد. چرا؟ چون این عده به خودشون اجازه دادن که عمومی کنن، برن روی منبر یوتیوب، برن روی منبر تکنولوژی، منبر مدرن. همین به اصطلاح سنت شیعه است دیگه، این منبر رفتن. یعنی شما بالای منبر میرید بدون اینکه کارهای پیش از اون رو انجام داده باشید و این منبر این اجازه رو به شما میده، به ویژه اگر شما اون بالا نشسته باشید و بقیه اون پایین. در سال 2011 برخی از فیزیکدانان ما در زمینه فیزیک کوانتوم اعلام کردند که نوتریون ها ذراتی هستند که اونها رو شناسایی کردن و سرعت اونها از سرعت ذرات نور بیشتر هست. بنابراین تمام یافته های انیشتین زیر سوال میره. و چه سر و صدایی کرد. روزنامه ها از اون صحبت کردن که دیدید پس اون غلط بود، چه واقعا مناظره های ایجاد شد. اما بعدن این رفت زیر میکروسکوپ و ما متوجه شدیم که روشمندی اونها غلط بوده و یک کیبل اونجا درست کار نمی کرده و اینها به این نتیجه غلط رسیده بودن. اینو میخوام به شما بگم که این تنها در فیزیک نیست، تنها در شیمی نیست، در ژنتیک زیست شناسی نیست، در باستان شناسی و تاریخ شناسی هم ما بایستی وفادار بشیم به اصول روشمندی علمی. هیچ تفاوت نمیکنه. و یادتون باشه باستان شناسی امروز به تنهایی علم نیست. باستان شناسی آغوش خودش رو باز میکنه بر روی علوم بسیار. این رو تکرار میکنم، بسیار مهم است. امروز دیگه تاریخ یک علم نیست. باستان شناسی به خودی خود یک علم نیست. هر دو اینها آغوش خودشون رو باز میکنن بر روی علوم دیگه. مثل چی؟ مثل کربن دیتینگ، تعیین سن کردن با استفاده از ایزوتوپ کربن. تاریخ شناسان مدرن بایستی که با این فصل آشنا بشن. مثل چی؟ مثل بیولوژی کلاک، استفاده از دی ان ای برای پل زدن به گذشته، ساعت بیولوژیک. این هم در حوزه باستان شناسی است. یا استراتیگراف، زمانی که شما به یک استوانه‌ای دسترسی پیدا می‌کنید، به یک خاکی دسترسی پیدا می‌کنید، لایه به لایه مورد آزمایش قرار می‌گیره. به قدر فصل‌های زیادی واقعا در علم باز شده که مهم هست که ما به روشمندی علمی وفادار بمونیم. و اون چیزی که شما شاهدش هستید دکتر جلال ایجادی گرامی، شما میدونید حتی در فرانسه
گاه به گاه یهو از خبرها میاد بیرون که یک همچین اتفاق افتاد در حوزه علم، در حوزه فیزیک، در شیمی. چقدر که این روزها مد شده برای نمونه خرافات مدرن و فیزیک کوانتوم. چون فیزیک کوانتوم جذاب هست، واژه‌هاش جذاب هستند و شما میتونید این واژه‌های جذاب رو کرایه کنید و سر مردم رو کلاه بگذارید. شما میتونید با بازی با کلمات سر مردم رو کلاه بگذارید. این هم خرافات مدرن هست. یعنی مهم هست که ما در یک سیستم لایق به ویژه روی آموزش و پرورش سرمایه گذاری کنیم و به فرزندان خودمون چگونه اندیشیدن رو یاد بدیم که کلاه سرشون نره، که دوباره کلاه سر اونها نگذارن. و به همین دلیل وظیفه هر نسلی هست که نسل پس از خودش رو آگاه کنه. اینجاست که من واقعا به خودم اجازه دادم. من بارها گفتم من نه تاریخ شناس هستم، نه باستان شناس و هیچ صلاحیتی در این زمینه ندارم. اما زمانی که من میبینم که آدم‌هایی بدون هیچ روشمندی علمی، بدون هیچ آگاهی، با واقعا شیوه های مدرن علم و دانش روی منبر میرن و ادعاهایی رو که میکنن، اونجاست که میبینم که فرزندان ما در خطر است و وظیفه ماست که پا به میدان بگذاریم. و همینطور به همراه دکتر جلال ایجادی گرامی در مورد سکولاریسم که واقعا من مطمئن هستم، ایمان دارم که در حال حاضر فریبکاری است برای میهن ما، یا اگر فریبکاری نباشه نوعی نادانی است. شما نمیتونید دست این نهاد مذهبی رو که یک حزب سیاسی است در این نهاد و اون نهاد باز کنید. دوباره ساقه میزنه، دوباره شاخه میزنه، دوباره برگ و میوه میده، دوباره میاد به سراغ شما. و این قصه میهن ماست. میهن ما صده هاست، قرن هاست که درگیر خرافات هست و جوانان ما و به ویژه دختر خانم های ما 2 سال پیش نشون دادن که به راستی لایق فکر میکنن، نشون دادن، واقعا ثابت کردن که به راستی به دنبال روشمندی های علمی مدرن هستند. دیگه نمیخوان تحت تاثیر یک منبر باشن، حالا چه این منبر تشیع باشه در طول قرنها یا پیش از اون مخها، یا در حال حاضر منبرهایی که در یوتیوب ما شاهد اونها هستیم. بله، قبلا هم که با هم صحبت داشتیم، برنامه داشتیم، شما تاکید داشتین که این سکولاریسم یه جور فریبکاریه برای کشور ما. یعنی با این قطعیت مخالف سکولاریسم هستین. می‌خواستم نظر دکتر ایجادی رو بدونم، نظر شما چی است؟ شما فکر می‌کنید که فریبکاریه سکولاریسم؟ ببینید، همون گونه که در صحبت همکار عزیزم دکتر نوذری هم بود، گفت یا فریبکاری هست یا در واقع نادانی هست. حالا من واقعا اعتقاد دارم که کسانی هم هستن که در جنبش سیاسی ایران، در میان سیاستمداران در اپوزیسیون ایران، انسان‌های کاملا شریف و در ضمن انسان‌هایی هستن که خواهان در واقع نفی منافع ملت ایران نیستن، ولی که اونها از درون فرهنگ آنگلوساکسون بیرون میآیند. حساسیتشون روی مدل سکولاریسم هست. منتهای مراتب یک نوعی خصومتی دارن با مدل لایسیته ما. حال آنکه ما در ارتباط با امر لایسیته، من و نوذری، در راستای یک منافع تنگ نظرانه میخوایم عمل بکنیم. ما داریم این تاریخ رو میبینیم، فکر میکنیم که در ارتباط با شرایط ایران چیست؟ شرایط ایران یک توتالیتاریسم مذهبی وحشتناکه. رئیس کل در واقع این جامعه که خامنه‌ای باشه یک فرد مذهبی هستش، شورای نگهبان مذهبی هستش، خبرگان مذهبی هستش، مجلس مذهبی هستش، دولت مذهبی هستش، تمام اداره ها مذهبی هستش، رسانه ها مذهبی هستند و همچنین دانشگاه و مدرسه مذهبی. کدوم مذهب؟ مذهب شیعه. کدوم دین؟ دین اسلام. این رو نباید در واقع پنهان کرد. پس بنابراین خواست من و شمایی که چه بسا شما دینی داشته باشید، ایمانی داشته باشید، ولی من خدا ناباور هستم، بسیار خوب، ولی در هر دوتامون به یک نقطه میتوانیم برسیم که من بگویم که جناب افشین گرامی، شما ایمان دارید، بسیار خوب، داشته باشید. حالا نمیدونم ایمانتون هم چی هستش، این حرفا برای خودتون، ولی من و شما برای اینکه در کشوری میخوام زندگی بکنیم که دیگه به ما نگوین که قانون این کشور فقه شیعه هستش یا یکی از پایه های قانون کشور فقه شیعه، به ما نگوین که در واقع در درون
امر آموزش در ایران، شما برید کتاب‌های درسی بچه‌های عزیزمون رو نگاه بکنید، سراپا آلوده به مضامین مذهبی شیعه هستش، از امام قائم گرفته تا نمیدونم مراسم تکلیف گرفته و غیره و غیره. چگونه ما میتوانیم قبول بکنیم که در این دنیای مدرن، در این دنیایی که میخواهیم آزاد باشیم و دموکراسی داشته باشیم و کثرت‌گرا باشیم، بیاییم و به چی اتکا بکنیم؟ به دین اسلام و مذهب اتکا بکنیم. شما باز میدانید که در ایران برای رشته های حتی مهندسی در دانشگاه، یکی از موادی که دانشجو باید بخونه برای موفقیت و دیپلم خودش در ضمن چیه؟ هم تاریخ اسلامه و هم وصیت خود خمینی هستش. آخه این شما نگاه کنید وحشتناکه. حال آنکه در درون این کتاب ها باید مضامین علمی باشه، مضامین تاریخی به شکل عقلانی باشه. و این نکته آخرم خدمتتون عرض بکنم، شما میدونید که من با یکی از این معلم ها یا آموزگاران داشتم صحبت میکردم، حدود سال پیش بود. گفتم که خب شما در ارتباط با مسئله به اصطلاح تئوری داروین چه میگویید؟ گفتش که ما به هر حال وقتی میرسیم به این مطلب میگوییم بله، ما که در یک کشور اسلامی هستیم، آنچه که در قرآن شریف گفته شده است اینه که تمام الله تمام این جهان و آدمها رو در طی 6 روز به وجود آورد. و در ضمن میگوییم که البته تئوری ها و نظریه های دیگه هست، از جمله مثلا به عنوان نمونه مثلا داروین، و به سرعت ازش میگذریم. و اینجاست اون خطر که چگونه این ذهنی بچه‌های ما نمیتواند در واقع بار علمی و بار خردگرایانه خودش رو تقویت بکنه. و به همین خاطر هم هستش که ما میگوییم که تمام صحنه‌های مربوط به امر سیاست و مدیریت کشور باید اقتصادش رو در نظر بگیریم، حقوقش رو در نظر بگیریم، مدرسه و سیستم در واقع مجلس رو، غیر همه این افرادی که میان در درون مجلس، جز اونهایی که به عنوان اقلیت مذهبی هستن، همه باید طرفدار در واقع ولایت فقیه باشن و اسلامی باشن. یعنی شما به طرز وحشتناکی با یک مکانیزم سانسور و دیکتاتوری مواجه هستید. پس بنابراین امر سکولاریسم، اگر چنانچه دوستانی هستن که من میدانم هستن میگویند که خب عین تعریفی هستش که شما میدید، بسیار خوب، ولی برای اینکه ایجاد سوء تفاهم نکنیم دوستان عزیز من، بیاییم به طرز مستقیم بگوییم که مدل لاییک مدلی هستش که برای شرایط ایران که دین ضخیمه، که دین در همه نقاط این مملکت در واقع در ارتباط با نهادها نفوذ داره، حاکمیت داره، امر سکولاریسم به خصوص امر لایسیته به ما اجازه میده که نفس راحتی بکشیم و بدانیم که چه چیزی رو باید از هم جدا کرد. و این جداسازی به نفع تندرستی و سلامت یک کشور هستش. و به همین خاطر با این جمله آخرم تموم میکنم. ببینید، اگر یک مذهب مانند اسلام در ایران رانتخواره، رانت میخواد، این رانت چیه؟ هم رانت مربوط به مالیاتی هستش، ارزم حضورتون که به اصطلاح مالی هستش، و رانت هایی که در ارتباط با شبکه‌های از جمله مثلا رسانه ها هستش، رانت بر اونها، مدارس رانت بر اونها، آخوند میاد در درون مدارس داره در واقع چیکار میکنه؟ آموزش میده. خب این رانت برای آخوندها هستش. این رانت ها باید تمام در واقع قطع بشود. هیچ دینی در ایران ما برای ایران فردا نباید در درون حکومت، در درون سیستم تصمیم گیری اداری و اقتصادی و نظامی مملکت مداخله بکنه. امر مداخله فقط برمیگرده به شهروندانی که همه شهروندانی که دارای حقوق برابر هستند و نمایندگان شهروندان ایران. و فردایی که ما خواهیم داشت، همین فردا حس بکنیم امشب فردا جمهوری اسلامی فرو میریزه. خب بنابراین من فکر میکنم که هنوز از اونجایی که این پروژه لایسیته خوب هنوز پیش نرفته، چه بسا نمایندگان بسیار زیادی اونهایی هم که مخالف جمهوری اسلامی هستن میان و دوباره اسلام رو از درون مجلس و از درون قانون اساسی فردا بیرون خواهند آورد. و این خطر هست. و به همین خاطر هم هستش که امر آموزش و کار فرهنگی که ما داریم انجام میدیم
بیش از پیش باید تنومند و مستمر باشد تا اینکه بتواند پایه‌های بهتری رو، مناسبتری رو برای پیشبرد امر دموکراسی و امر حکومت لاییک در ارتباط با کشور ما به وجود بیاورد. پس اونجوری که من متوجه شدم در سکولاریسم همچنان یک روزنه‌ای باز میمونه برای اینکه باورهای مذهبی یا مذهبیون بتونن باورهای خودشون رو وارد عرصه قانونگذاری یا عرصه آموزش عمومی کشور کنن، ولی در لایسیته این روزنه کاملا مسدود میشه و بسته میشه. درسته؟ کاملا درسته. کاملا نرمش هایی که در دل اون وجود داره امکان سازش ها، امکان مماشات ها رو به وجود می آورد، حال آنکه در امر لایسیته میگوید ببندید تمام درهایی که اونها میخوان نفوذ بکنن اینها رو ببندید. این به معنای خفه کردن اونها در جامعه نیست، به معنای مسدود کردن راه اینها به طرف قدرت و برای مدیریت کشور هست. نظر شما چیه دکتر ناصری؟ ببینید، شما فرض کنید که به عنوان رهبر یک کشور جلوی دیوار ندبه هستید و دخیل میبندید. یعنی یک کاغذ رو لوله میکنید، روش یه دعا مینویسید توی یک دیوار، دخیل میبندید. این مشکل سکولاریسم. شما نمیتونید با خرافات، شما نمیتونید با عقب افتادگی قرارداد ببندید و در این قرارداد بگید که آره اینجا اونجا فعلا دست تو، اما تو سیاست دخالت نکن. اینه که من گفتم که تفاوت بزرگی است میان سکولاریسم برای ایران و لایسیته. ببینید، سکولاریسم به درد امریکا خورده، سکولاریسم شاید به درد انگلستان خورده. من برای سرزمین خودمون دارم میگم، برای سرزمین ما ایران شایسته لایسیته است و با فرهنگ ما جور هست، با فرهنگ دختر خانم های ما، پسران ما جور هست. باشون که صحبت میکنید این روزها آدم حظ میکنه در فریختگی اونها، در ادب اونها، در بزرگواری اونها باور کنید اغراق هم نمیکنن. شما اگر با پسر بچهای ایران، دختر خانم های ایران که تماس میگیرن، سالهای علمی دارن، واقعا آدم حظ میکنه وقتی که به صحبت های اونها گوش میکنه، چقدر که به آزادی احترام میگذارن. بنابراین میهن ما آماده است و این مذهب و این مذاهب امتحان خودشون رو دادن. و شما نگاه کنید وقتی که برای نمونه در یک سیستم لایک، من به عنوان یک فرض کنید زیست شناس به شما میگم، به فرزندان ایران میگم که این بره هم حس داره، این بره هم درد رو حس میکنه. حالا شما نگاه کنید میگید نه این سنت هست، یک گوسفندی رو میارید، شروع میکنید به آیه خوندن، سوره خوندن با صدای بلند و این بیگناه رو میکشونید و میخواید سرش رو ببرید وسط خیابون. ماشین نو خریدید، چون ماشین نو خریدید و اینجاست که واقعا غم انگیز و تراژیک هست. به زور به این بره آب میدید مبادا تشنه از دنیا بره. این تراژدی واقعا. به زور به این گوسفند آب میدید که اون آب رو خورده باشه مبادا تشنه از دنیا بره. این نشون میده که چقدر این خرافات میتونه کار دست شما بده و چقدر مباحث صحیح علمی، روشمندی علمی، چگونه اندیشیدن میتونه به شما میدان بده و رفتارهای شما رو مناسب بکنه. و همینجاست که شما یاد میگیرید که نه، اون هم درد رو حس میکنه. آیا واقعا این شایسته هست؟ ببینید، برای نمونه من خاطرم هست در پاریس که بودم، یک خاخامی مر رو زنده میچرخون تا این رو ذبح کنه و چه جنجالی به پا کرد. نمیدونم اگر دکتر ایجادی خاطرشون باشه یا نه. و ادعا میکردن که نه این آزادی است، یا اینکه این حیوان که چیزی نمیفهمه. اینه که در آغاز برنامه شما از دکتر ایجادی پرسیدید که اون واقعا از کجا بدونیم راه درست چی هست. ببینید، علم یکی از زیباترین دستاوردهای ماست، هنر یکی از زیباترین دستاوردهای ماست. اینها چراغ راه ما هستند. ما باید که این چراغ‌ها رو روشن کنیم. ما باید که چراغ راه جوانان ایران بشیم و به اونها مرتب روشمندی علمی رو یاد بدیم. روشمندی علمی اینجاست که یک بار دیگه تکرار میکنه. برای نمونه، یک نفر میاد یک ادعایی میکنه، یک نفر میاد یک صحبتی میکنه. شما باید که مراقب باشید. نخست از خودتون بپرسید آیا پیر ریویوت شده؟ آیا جای چاپ شده؟ آیا زیر میکروسکوپ قرار گرفته یا فقط ادعای شخصی است؟ و دو، اونهایی که اینو پیر ریویوت کردن چه کسانی بودند؟ در کدوم مجله چاپ شده؟ اون روشمندی علمی چگونه بوده؟ شما نمیتونید از تمام اینها بگذرید و فقط اکتفا کنید به گفته ها. ببینید، برای نمونه امروز شما مهمان
فوق‌العاده داری دکتر ایجادی. که در فرانسه من دیدم واقعا که چگونه حتی در جوامع فرانسوی از ایشون دعوت شده برای صحبت کردن درباره لایسیته. چرا؟ به خاطر اینکه حتی در فرانسه هم لایسیته در خطر هست. شما این نباید فکر بکنید چون لایسیته قانون شد در سال 1946 رسما وارد قانون اساسی فرانسه شد که فرانسه یک سرزمین لایک هست اما در خطر هست. هیچ قانونی پیروز نخواهد شد در غیبت فرهنگ. این فرهنگ هست که واقعا اون دست در دست قانون باعث که داشته باشه و این هست که مرتب باعث که لایسیته رو یادآور شد. لایسیته یعنی چی؟ لایسیته یعنی خردمندی، لایسیته یعنی فردوسی، لایسیته یعنی خوارزمی، لایسیته یعنی رازی، لایسیته یعنی عمر خیام. و اینجا یک مثلا بگم این هم جالب هست. ببینید یک شعر هست در شاهنامه: هنر نزد ایرانیان است و بس. که عده اومدن و این رو اینجور توصیف کردن. میخوام به شما بگم که اگر به متخصصین مراجعه نکنید که چقدر ایرانی ها خودخواه هستن. هیچ کسی در دنیا هنر نداره جز ما. هنر نزد ایرانیان است و بس. در حالی که اگر شما به متخصصی مراجعه کرده بودید، یک مشورتی گرفته بودید، متوجه میشید که این بس به معنای بسیار هست. هنر نزد ایرانیان بسیار هست. ببینید چقدر زمین تا آسمون تفاوت میکنه. یک برداشتی که شما رو قانع میکنه که ما یک مردم خودخواه هستیم و متکبر، اما یک برداشتی که کاملا متفاوت هست که چقدر اینها به هنر ارج مینهند. و اگر یک سری هم حالا بزنیم با این تمام کنم، اینو به دوستان مصری هم قول دادم اونجا که در مصر تحقیق میکردم. خاطرم هست دوستان دانشمند مصری ولی گفتن که هر جا که تونستی بگو که این برده ها نبودن که این اهرام رو ساختن، حقوق میگرفتن. و خود من از نزدیک شاهد اون بودم، افشین گرامی، دکتر ایجادی گرامی، که و قول دادم که همیشه میگم که اینها کارگر بودن، کارگرانی که مزد میگرفتن. بسیار از اونها از سنگال میآمدن، از آفریقای سیاه، چون پول خوبی در مصر پیدا میکردن و میتونستن برای خانواده خودشون هم پول بفرستن. چقدر که من استخوان بندی دیدم، چقدر که عمل شدن روی این کارگران رو دیدم، کوزه های اونها، جایی که غذا استفاده میکردن. نمیخوام سرتون رو در بیارم، اما ببینید اگر من به شما بگم که این اهرام رو میبینید، اینها رو برده ها ساختن و اینها رو میزدن، دست و پاشون رو میشکستن و فلان، بعد شما میگید که نه اینطوری نیست. زمانی که شما با متخصصین مشورت میکنید و همونطور که گفتم دنیای مدرن تاریخ و باستان شناسی، یعنی استفاده از ایزوتوپ ها، استفاده از میدان مغناطیسی، این استفاده از استراتیگراف برای نمونه، یا زبان شناسی، یعنی این به قدری وسیع شده. اینه که ما باسی مرتب در ایران مروج علم باشیم و مروج فرهنگ باشیم. ما دیگه مدت هاست که تولید کننده علم نیستیم. زمانی بودیم. اینه خبر خوب. ما زمانی تولید کننده علم بودیم. ایران یک کشور مصنوعی نیست. نگذارید ایران رو و تاریخش رو به این سادگی از شما بگیرن. ایران یک کشور ساختگی مانند دبی نیست. ایران یک کشور ساختگی مانند قطر نیست. ایران یک فرهنگ فوق‌العاده داره. ما تولید کننده علم بودیم. امروز مصرف کننده ابزار علمی هستیم. امروز وظیفه آدم‌های مثل ماست که مرتب جوانان ایران رو تشویق کنیم به اینکه دوباره ما تولید کننده علم بشیم. اما در کنار اون فرهنگ، با این تمام کنم، لایسیته امروز در خود فرانسه در خطر است. اگر شما فرهنگ رو از دست بدید در یک نسل کافی است که اون لایسیته و اون میهن شما رو برباد بده. ممنون هستم. البته من فکر میکنم که این سکولاریسم در نهایت کار دست عمو کشور رو هم خواهد داد. بالاخره مذهبیون یه جوری وارد عرصه قانونگذاری و آموزش کشور میشن که خطرناکه برای کشور را. به نظر من در نهایت با مشکل مواجه خواهند شد. و اما دکتر ایجادی گرامی، مطلب پایانی شما رو میشنویم. آره عزیزم، خیلی متشکرم. ببینید من هم در ارتباط با همین جمله آخر دکتر نوذری میخواستم نکته رو خدمتتون عرض بکنم. ما در حال حاضر 120مین سال لایسیته رو در فرانسه داریم جشن میگیریم با شکل برنامه‌های گوناگون فرهنگی، بحث‌ها و سمینارهای مختلف در مجلس‌های فرانسه و همچنین در جاهای مختلف. یک مسئله رو فراموش نکنیم. امر دموکراسی یک فرهنگه. امر جمهوریت یک فرهنگه. امر مربوط به لایسیته هم یک فرهنگه.
فرهنگ به معنای نیست که اون قانون نبوده است. بله قانون بوده است، ولی امر لایسیته مرتباً نیازمند چی؟ نیازمند توضیح، نیازمند آموزش، نیازمند توجه به تناسب قوا در جامعه هست. در نظر داشته باشید سال 1905 این قانون به تصویب رسید. در سال 2004 فرانسه مجبور شد دوباره به شکل حادی به این بحثا بپردازه. چرا؟ به خاطر اینکه اسلامگرایان آمدند و گفتند دختران ما در درون مدرسه باید در واقع حجاب اسلامی داشته باشند. در درون مدرسه. کدوم مدرسه؟ مدرسه دولتی. مدرسه عمومی. و ما تعریف کرده بودیم که بر اساس لایسیته امر آموزش، امر مربوط به در واقع مدرسه دولتی، امر به اصطلاح مذهبی نیست. پس بنابراین دیدیم که پس از حدود یک قرنی که گذشت چگونه اسلامگرایان سیستم لایسیته فرانسه رو در واقع تحت خطر قرار دادن و به همین خاطر هم هستش که قانون جدیدی اومد به این معنا که در واقع اعلام شد که ممنوعیت نشانه‌های مذهبی در درون مدرسه، یعنی اینکه اگر شما به فرض دارای یک صلیب بزرگی در گردن خودتون هستین ممنوعه، اگر شما دارای یک کلاهی که یهودیان بر سر میگذارن ممنوع هستش، و اگر شما در واقع دارای حجاب اسلامی هستید در درون مدرسه ممنوع هستش. زیرا مدرسه محل چیز؟ محل آموزش هست. زیرا مدرسه محل فرهنگ و دانش باید باشه، نه محلی برای در واقع تبلیغات مذهبی. و به همین خاطر هم هستش که در جامعه فرانسه هم اسلامگرایان ضد لایسیته هستند، هم متاسفانه بخشی از نیروهای چپ فرانسوی نیز در این مسیر حرکت میکنن، زیرا میخوان رأی اونها رو داشته باشن. پس بنابراین ما پیوسته باید بدانیم که در فرانسه و در ایران خودمون هنوز با به این موقعیت فرانسه نرسیدیم، هرچند که در گفته دوست گرامیم این مطلب بود. فرهنگ مربوط به زن، زندگی، آزادی فرهنگ لاییکه. زمان انقلاب اسلامی 57 چه بود؟ میگفتن استقلال، آزادی، جمهوری اسلامی بودش. یعنی اون آزادیشون هم اسلامی بود، اون استقلالشون هم اسلامی بود در واقع. حال آنکه آمدیم در درون انقلاب زن، زندگی، آزادی هیچ شعار مذهبی شما ندیدید. و این بیان چیست؟ بیان تمایل و گرایش عمیقی در دل جامعه هست که دختران و زنان ایران میخواهند حقوق برابر داشته باشند، میخواهند آزاد باشند و نمیخواهند در درون یک حکومت مذهبی باشند. و اونجایی هم که در واقع حجاب‌های خودشون رو میاندازن در درون آتش و میرقصن، بیان این هستش که مخالف هر گونه حجاب و سمبولی هست حجاب از مجموعه عبودیت، از مجموعه بردگی که در ایران ما وجود داشته و بنابراین یک تحول عظیم و وسیع رو میخوان. ما میتوانیم به این امر وفادار باشیم و در راستای فرهنگسازی برای دموکراسی و برای لایسیته کار خودمون رو به پیش ببریم. سپاسگزارم از هر دو دوست گرامی بابت حضور در این برنامه و جنبندی پایانی شما رو میشنویم دکتر نوسری. خوشحال هستم که هم در خدمت شما بودم افشین گرامی. میدونم که بارها گفتم چقدر جوانهای ایران شما رو دوست دارم و شما رو دنبال میکنم و در خدمت دکتر ایجادی که به لطف شما ما هر دوی ما بتونیم با جوانان ایران به ویژه ایجاد ارتباط کنیم و میخوام با اونها با صدای بلند بگم که واقعا ایران یک سرزمین فوق‌العاده است. ایران یک سرزمین بزرگ است. من بارها در مورد ده‌ها هزار سال حضور انسان در ایران صحبت کردم و یادتون باشه انگشت شماری وارد ایران شدن. انگشت شمار. زمانی که خاک آفریقا رو ترک کردن بین 500 تا 2000 نفر بوده. این تخمین ماست. حد اکثر 2000 نفر. زمانی که به ایران ما رسیدن در کوههای رشته‌های زاگرس ما به لطف هم‌آوایی و همدلی و تولید فرهنگ و مهار آتش و اختراع زبان بود که رفتن و به ما حیات. بایستی بریم و اونها رو دوباره واقعا بشناسیم. ایران یک سرزمین فوق‌العاده است و از همینجا از راه دور خاک پاکش رو می‌بوسم. ممنون هستم. سپاسگزارم و تا برنامه بعد بدرود. سپاس.